صل على علي ابن موسى الرضا المرتضى منو دریاب که حالم بدون تو آشوبه، منو دریاب یه لحظم با تو که باشم خوبه، منو دریاب آقا با یادت آروم میشم، آخه هر جا باشم میدونم هستی پیشم، منو دریاب آقا با یادت آروم میشم، آخه هر جا باشم میدونم هستی پیشم، وقتی خستم چه حالی داره گریه تو لحظه هایی که من به یاد تو هستم، میدونی غیر تو پناهی ندارم و خیلی خالیه دستم، منم مثل کبوتر و دل به آسمون محبتت دادم، نمیره خاطرات خوبی که از تو دارم یه لحظه یادم، دل تنگتم داری میبینی بیتابم، کویر خشک و بیابم، بیا یک شب بخوابم، دل تنگتم همه دردامو میدونی، همه حرفامو میخونی، چقدر مهربونی، سلام علیک امام رضا سلام یا امام رضا سلام علیک یا امام رضا امام رضا سلام اللهم صل على علي ابن موسى الرضا المرتضى الإمام التقي النقي وحجة كلام الفوق الآن ومن تحت السراب الصديق الشهيد صلاة كثيرة تامة زاكية متواصلة متواترة